مثنوی معنوی. مثنوی معنوی. محفل ادبی و افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال‌الدین بلخی. صدر محفل حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. در خوانش پنجم ما شاهد انقلاب عرفانی در ترجمه های قرآن می شویم که دیگر مولانا نام ملت را نمی گیرد و شجاعتمندانه رو به ادبیات جهانی می آرد. او چنین دعوا دارد که حکمت در هیچ جا غریب نیست. نظر به حکمت نامه هند می آرد. از کلیله و دیمنه اقتباس می آرد. استادانه به فرزندان آدم و جگرگوشه های حوا رو می آرد و در مثل نخچیران و خرگوش و شیر و حیوانات دیگر به جهانیان نصیحت می گوید. عقل سالم را از زوری جسمی بالا می ماند و بالای توکل و جهد ابراز عقیده می کند. از گذشته سبق زندگی گرفتن را وصیت می کند و حکمت های هندی صدا می دهند. مرکیا ساده بیمار لوتی جسکی سبب اوس اتار که لرکعس دوا لیتی ہے. میر آنقدر ساده است که از دست آدمی دارو می خرد که پدری میر از دست پدری این آدم دارو خریده بود و کسل شده بود. او ما را نصیحت می کند که دوست را از دشمن شناسیم و به مقابل دشمن خیش و فرزندان خیش تدبیر بیاندیشیم. اکنون می پردازیم به خواندن ادامه مثنوی معنوی. خواننده ها نظر یزدانی، شرافت عبدالنظر، خیرالله ابراهیم و حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. بیان توکل و ترک جهد گفتن نخچیران به شیر. طایفه نخچیر در وادی خوش بودشان از شیر دایم کشمکش. بس که آن شیر از کمین می در بود، آن چرا بر جمله ناخوش گشته بود. حیله کردند آمدند ایشان به شیر، که از وظیفه ما تو را داریم سیر. بعد از این اندر پی صید میا، تا نگردد تلخ بر ما این گیا. گفت آره گر وفا بینم نه مکر، مکرها بس دیدم از زید و بکر. من هلاکی فعل و مکر مردمم، من گزیده زخم مار و کژدمم. مردم نفس از درونم در کمین، از همه مردم بتر در مکر و کین. گوش من لا یلدغ المؤمن شنید، قول پیغمبر به جان و دل گزید. جمله گفتند ای حکیم با خبر، الحذر دع لیس یغنی عن قدر. در حذر شوریدن شور و شر است، رو توکل کن توکل بهتر است. با قضا پنجه مزن ای تند و تیز، تا نگیرد هم قضا با تو ستیز. مرده باید بود پیش حکم حق، تا نیاید زخم از رب الفلق. گفت آره گر توکل رهبر است، این سبب هم سنت پیغمبر است. گفت پیغمبر به آواز بلند، با توکل زانوی اشتر ببند. رمز الکاسب حبیب الله شنو، از توکل در سبب کاهل مشو. ترجیح نهادن نخچیران توکل را به اجتهاد. قوم
گفتندش که کسب از ضعف خلق، لقمه تزویر دان بر قدر خلق. نیست کسب از توکل خوبتر، چیست از تسلیم خود محبوبتر. بس گریزند از بلا سوی بلا، بس جهند از مار سوی اژدها. حیله کرد انسان و حیلش دام بود، آنکه جان پنداشت خون آشام بود. در ببست و دشمن اندر خانه بود، حیله فرعون زین افسانه بود. 100,000 تیف کشتان کینه کش، وانکه او می جوست اندر خانه‌اش. دیده ما چون بس علت دروست، رو فنا کن دیدی خود در دیدی دوست. دیدی ما را دیدی او نعم العوض، یابی اندر دیدی او کلی غرض. طفل تا گیرا و تا پویان نبود، مرکبش جز گردنی بابا نبود. چون فضول گشت و دست و پا نمود، در عنا افتاد و در کور و کبود. جانهای خلق پیش از دست و پا، می پریدند از وفا اندر صفا. چون به امری اهبطوا بندی شدند، حبس خشم و حرص و خرسندی شدند. ما ایال حضرتیم و شیرخواه، گفت الخلق ایال للاله. آنکه او از آسمان باران دهد، هم تواند کو ز رحمت نان دهد. ترجیح نهادن شعر جهد را بر توکل. گفت شعر آره، ولی رب العباد نردبان پیش پای ما نهاد. پایه پایه رفت باید سوی بام، هست جبری بودن اینجا طمع خام. پای داری چون کنی خود را تو لنگ، دست داری چون کنی پنهان تو چنگ. خواجه چون بیل به دستی بنده داد، به زبان معلوم شد او را مراد. دست همچون بیل اشارتهای اوست، آخر اندیشی عبارتهای اوست. چون اشارتهاش را بر جان نهی، در وفای آن اشارت جان دهی. پس اشارتهای اسرارت دهد، بار بردارد ز تو کارت دهد. حاملی محمول گرداند تو را، قابلی مقبول گرداند تو را. قابلی امری وی قابل شوی، وصل جویی بعد از آن واصل شوی. سعی شکر نعمت قدرت بود، جبر تو انکار آن نعمت بود. شکر قدرت قدرتت افزون کند، جبر نعمت از کفت بیرون کند. جبر تو خفتن بود در ره مخسب، تا نبینی آن در و درگه مخسب. هان مخسب ای کاهلی بی اعتبار، جز به زیر آن درختی میوه‌دار. تا که شاخ افشان کند هر لحظه باد، بر سری خفته بریزد نقل و زاد. جبر و خفتن در میان رهزنان، مرغ بی هنگام کی یابد امان. ور اشارتهاش را بینی زنی، مرد پنداری و چون بینی زنی. آنقدر عقلی که داری گم شود، سر که عقل از وی بپرد دم شود. زان که بی شکری بود شوم و شنار، میبرد بی شکر را در قعر نار. گر توکل میکنی در کار کن، کیش کن پس تکیه بر جبار کن. جمله با وی بانگ ها برداشتند، کان حریصان که سبب ها کاشتند.
100,000 اندر هزار از مرد و زن، پس چرا محروم ماندند از زمن؟ 100,000 قرن ز آغاز جهان، همچو اژدرها گشاده 100 دهان. مکرها کردند آن دانا گروه، که زبون برکنده شد زان مکر که. کرد وصف مکرهاشان ذوالجلال، لیتزول منه اقلال الجبال. جز که این قسمت که رفت اندر ازل، روی ننمود از شکار و از عمل. جمله افتادند از تدبیر و کار، مان کار و حکمهای کردگار. کس جز نام مدان ای نامدار، جهد جز وهم مپندار ای عیار. نگریستن عزراییل بر مرد و گریختن آن مرد در سرای سلیمان علیه السلام و تقریر ترجیح توکل بر جهد و قلت فایده جهد. رادمرد چاشتگاه در رسید، در سراعدل سلیمان در دوید. رویش از غم زرد و هر دو لب کبود. پس سلیمان گفت ای خواجه چه بود؟ گفت عزراییل در من این چنین، یک نظر انداخت پر از خشم و کین. گفت هین اکنون چی میخواهی بخواه؟ گفت فرما باد را ای جان پناه. تا مرا زینجا به هندوستان برد، بو که بنده کان طرف شد جان برد. نگز درویش گریزانند خلق، لقمه حرص و عمل زانند خلق. ترس درویش مثال آن هراس، حرص و کوشش را تو هندوستان شناس. باد را فرمود تا او را شتاب، برد سوی قعر هندوستان براب. روز دیگر وقت دیوان و لقا، پس سلیمان گفت عزراییل را کان مسلمان را به خشم از بهر آن بنگریدی تا شد آواره ز خان. گفت من از خشم کی کردم نظر، از تعجب دیدمش در ره گذر. که مرا فرمود حق که امروز هان، جان او را تو به هندوستان ستان. از عجب گفتم گر او را 100 پر است، او به هندوستان شدن دور اندر است. تو همه کار جهان را همچنین، کن قیاس و چشم بکشا و ببین. از کی بگریزیم؟ از خود ای محال، از کی بر بابیم؟ از حق ای وبال. باز ترجیح نهادن شعر جهد را بر توکل و فواید جهد را بیان کردن. شعر گفت آره، ولیکن هم ببین جهدهای انبیا و مؤمنین. حق تعالی جهدشان را راست کرد، آنچه دیدند از جفا و گرم و سرد. حیله هاشان جمله حال آمد لطیف، کل شیء من ظریف هو ظریف. دامهاشان مرغ گردونی گرفت، نقصهاشان جمله افزونی گرفت. جهد میکن تا توانی ای کیا، در طریق انبیا و اولیا. با قضا پنجه زدن نبود جهاد، زان که آن را هم قضا بر ما نهاد. کافرم من
گر زیان کرده است کس در ره ایمان و طاعت یک نفس. سرشکسته نیست این سر را مبند، یک دو روزک جهد کن باقی بخند. بدمحالی جست کو دنیا بجست، نیک حالی جست کو عقبا بجست. مکرها در کسب دنیا بارید است، مکرها در ترک دنیا وارد است. مکر آن باشد که زندان حفره کرد، آن که حفره بست آن مکر است سرد. این جهان زندان و ما زندانیان، حفره کن زندان و خود را وارهان. چیست دنیا؟ از خدا غافل بودن، بی قماش و نقده و میزان و زن. مال را که از بهر دین باشی حمول، نعم مال صالح خواندش رسول. آب در کشتی هلاک کشتی است، آب اندر زیر کشتی پشتی است. چون که مال و ملک را از دل براند، زان سلیمان خیش جز مسکین نخواند. کوزه سربسته اندر آب زفت، از دلی پرباد فوق آب رفت. باد درویشی چو در باطن بود، بر سر آب جهان ساکن بود. گرچه جمله این جهان ملک وی است، ملک در چشم دل او لاشه است. پس دهان دل ببند و مهر کن، پر کنش از باد کبر من لدن. جهد حق است و دوا حق است و درد، منکرن در نفی جهدش جهد کرد. مقرر شدن ترجیح جهد بر توکل. زین نمط بسیار برهان گفت شیر، کز جواب آن جبریان گشتند سیر. روبه و آهو و خرگوش و شغال، جبر را بگذاشتند و قیل و قال. عهدها کردند با شیر ژیان، کاندرین بیعت نیفتد در زیان. قسم هر روزش بیابد بی جگر، حاجتش نبود تقاضای دیگر. قرعه بر هر کی فتادی روز روز، سوی آن شیر و دویدی همچو یوز. چون به خرگوش آمد این ساغر به دور، بانگ زد خرگوش کآخر چند جور. این کار کردن نخچیران بر خرگوش، در تأخیری رفتند بری شیر. قوم گفتندش که چندین گاه ما، جان فدا کردیم در عهد و وفا. تو مجو بدنامی ما ای عنود، تا نرنجد شیر رو زود زود. جواب گفتن خرگوش ایشان را گفت: ای یاران، مرا مهلت دهید تا به مکرم از بلا بیرون جهید. تا امان یابد به مکرم جانتان، ماند این میراث فرزندانتان. هر پیامبر امتان را در جهان، همچنین تا مخلص میخواندشان. گر فلک راهی برون شو دیده بود، در نظر چون مردمک پیچیده بود. مردمش چون مردمک دیدند خرد، در بزرگی مردمک کس ره نبرد. اعتراض نخچیران بر سخن خرگوش. قوم گفتندش که ای خر گوش دار، خیش را اندازه خرگوش دار. هین چه لاف است این که از تو بهتران، در نیاوردن اندر خاطران. موجب یا خود قضامان در پی است، ورنه این دم لایق چون تو کی است؟ جواب خرگوش نخچیران را گفت: ای یاران، حقم الهام داد.
مر ضعیف را قوی رای فتاد. آنچه حق آموخت مر زنبور را، آن نباشد شیر را و گور را. خانه ها سازد پر از حلوای تر، حق برو آن علم را بگشاد در. آنچه حق آموخت کرم پله را، هیچ پیل داند آنگون حیله را. آدمی خاکی ز حق آموخت علم، تا به هفتم آسمان نفروخت علم. نام و ناموس ملک را در شکست، کوری آن کس که در حق در شک است. زاهدی 600,000 ساله را، پوزبند ساخت آن گوساله را. تا نتواند شیر علم دین کشید، تا نگردد گردی آن قصر مشید. علمهای اهل حس شد پوزبند، تا نگیرد شیر از آن علم بلند. قطره دل را یک گوهر فتاد، کام به دریاها و گردونها نداد. چند صورت آخر ای صورت پرست، جانب معنیت از صورت نرست. گر به صورت آدمی انسان بودی، احمد و بوجهل خود یکسان بودی. نقش بر دیوار مثل آدم است، بینگر از صورت چی چیزی او کم است. جان کم است آن صورتی با تاب را، رو بجو آن گوهری کمیاب را. شد سری شیران عالم جمله پست، چون سگی اصحاب را دادند دست. چی زیان استش از آن نقش نفور، چون که جانش غرق شد در بحر نور. وصف صورت نیست اندر خامه ها، عالم و عادل بود در نامه ها. عالم و عادل همه معنی است بس، کش نیابی در مکان و پیش و پس. می زند بر طنز سوی لامکان، می نگنجد در فلک خورشید جان. ذکر دانش خرگوش و بیان فضیلت و منافع دانستن. این سخن پایان ندارد، هوش دار. هوش سوی قصه خرگوش دار. گوش خر بفروش و دیگر گوش خر، که این سخن را در نیابد گوش خر. رو تو روبه بازی خرگوش بین، مکر و شیراندازی خرگوش بین. حاتم ملک سلیمان است علم، جمله عالم صورت و جان است علم. آدمی را زین هنر بیچاره گشت، خلق دریاها و خلق کوه و دشت. زو پلنگ و شیر ترسان همچو موش، زو نهنگ و بحر در صفرا و جوش. زو پری و دیو ساحل ها گرفت، هر یک در جان پنهان جا گرفت. آدمی را دشمنی پنهان بس است، آدمی با حذر عاقل کس است. خلق پنهان زشتشان و خوبشان، میزند در دل به هر دم کوبشان. بحر غسل ار در روی در جویبار، بر تو آسیب زند در آب خار. گرچه پنهان خار در آب است پست، چون که در تو میخلد دانی که هست. خارخاری وحی ها و وسوسه، از هزاران کس بود نه یک کسه. باش تا حس های تو مبدل شود،
تا ببینیشان مشکل حل شود. تا سخنهای کیان رد کرده ای، تا کیان را سربری خود کرده ای. بازطلبیدن نخچیران از خرگوش سر اندیشه او را. بعد از آن گفتند که خرگوشی چوست، در میان آر آنچه در ادراک توست. ای که با شعر تو در پیچیده ای، بازگو رایی که اندیشیده ای. مشورت ادراک و هوشیاری دهد، عقلها مر عقل را یاری دهد. گفت پیغمبر بکن ای رای زن، مشورت کل مستشار و معتمن. منع کردن خرگوش آن راز ایشان را. گفت هر راز نشاید باز گفت، جفت طاق آید گه طاق جفت. از صفا گردم زنی با آینه، تیره گردد زود با ما آینه. در بیان این سه کم جنبان لبت، از ذهاب و از ذهب و از مذهبت. کین سه را خصم است بسیار و عدو، در کمینت ایستد چون داندو. ور بگویی با یک دو الودا، کل سیرین جاوز الاثنین شاه. گرد و سه پرنده را بندی به هم، بر زمین مانند محبوس از علم. مشورت دارند سرپوشیده خوب، در کنایت با غلط افکن مشوب. مشورت کردی پیامبر بسته سر، گفته ایشان را جواب و بیخبر. در مثال بسته گفتی رای را، تا نداند خصم از سر پای را. او جواب خیش بگرفتی از او، و سؤالش می نبردی غیر بو. قصه مکر خرگوش. ساعتی تأخیر کرد اندر شدن، بعد از آن شد پیش شیر پنجه زن. زان سبب کاندر شدن او ماند دیر، خاک را می کند و می غرید شیر. گفت من گفتم که عهد آن خسان، خام باشد خام و سست و نارسان. دمدمه ایشان مرا از خر فگند، چند بفریبد مرا این دهر چند. سخت درماند امیری سوست ریش، چون نه پس بیند نه پیش از احمقیش. راه هموار است زیرش دامها، قحط معنی در میان نامها. لفظها و نامها چون دامهاست، لفظ شیرین ریگ آب عمر ماست. آن یک ریگ که جوشد آب از او، سخت کمیاب است رو آن را بجو. هست آن ریگ ای پسر مرد خدا، کو به حق پیوست و از خود شد جدا. آب عذب دین همی جوشد از او، طالبان را زان حیات است و نمو. غیر مرد حق چریگی خشک دان، کاب عمرت را خورد او هر زمان. طالبی حکمت شو از مرد حکیم، تا از او گردی تو بینا و علیم. منبع حکمت شود حکمت طلب، فارغ آید او ز تحصیل و سبب. لوح حافظ لوح محفوظ شود، عقل او از روح مخزوز شود. چون معلم بود عقلش ز ابتدا، بعد از این شد عقل شاگرد ورا. عقل چون جبریل گوید احمدا، گر یک گام نهم سوزد مرا. تو مرا بگذار زین پس پیش ران، حد من این بود ای سلطان جان.
هر که ماند از کاهلی به شکر و صبر، او همین داند که گیرد پای جبر. هر که جبر آورد خود رنجور کرد، تا همان رنجوریش در گور کرد. گفت پیغمبر که رنجوری بلاغ، رنج آرد تا بمیرد چون چراغ. جبر چی بود بستنی اشکسته را، یا به پیوستن رگ بگسسته را. چون در این ره پای خود نشکسته ای، بر کی می خندی چی پا را بسته ای؟ وان که پایش در رهی کوشش شکست، در رسید او را براق و برنشست. حامل دین بود او محمول شد، قابل فرمان بود و مقبول شد. تا کنون فرمان پذیرفتی ز شاه، بعد از این فرمان رساند بر سپاه. تا کنون اختر اثر کردی در او، بعد از این باشد امیری اختر او. در تو را اشکال آید در نظر، پس تو شک داری در این شق القمر. تازه کن ایمان نه از گفتی زبان، ای هوا را تازه کرده در نهان. تا هوا تازه است ایمان تازه نیست، کین هوا جز قفل آن دروازه نیست. کرده ای تعویل حرفی بکر را، خیش را تعویل کن نه ذکر را. بر هوا تعویل قرآن میکنی، پس تو کش شد از تو معنی سنی. ضیافت تعویل رکیک مگس. آن مگس بر برگ کاه و بول خر، همچو کشتیبان همه افراشت سر. گفت من دریا و کشتی خواندم، مدت در فکر آن می ماندم. اینک این دریا و این کشتی و من، مرد کشتیبان و اهل رای زن. بر سر دریا همی راند او عمد، می نمودش آن قدر بیرون ز حد. بود بی حد آن چمین نسبت بدو، آن نظر که بیند آن را راست کو. عالمش چندان بود کش بینش است، چشم چندین بحر هم چندینش است. صاحب تعویل باطل چون مگس، وهم او بول خر و تصویر خس. گر مگس تعویل بگذارد برای، آن مگس را بخت گرداند همای. آن مگس نبود کشین عبرت بود، روح او نه در خوری صورت بود. تولیدن شیر از دیر آمدن خرگوش. همچون خرگوش کو بر شیر زد، روح او کی بود اندر خورد قد. شیر می گفت از سری تیزی و خشم، کز رهی گوشم عدو بربست چشم. مکرهای جبریانم بسته کرد، تیغی چوبینشان تنم را خسته کرد. زین سپس من نشنوم آن دمدمه، بانگ دیوان است و غولان آن همه. بردران ای دل تو ایشان را مایست، پوستشان برکن که شان جز پوست نیست. پوست چی بود؟ گفته های رنگ رنگ، چون زره بر آب کش نبود درنگ. این سخن چون پوست و معنی مغز دان، این سخن چون نقش و معنی همچو جان. چون قلم از آب بود دفتر ز آب، هرچی بنویسی فنا گردد شتاب. نقش آب است ار وفا جویی از آن، باز گردی دست های خود گزان. باز در مردم هوا و آرزوست، چون هوا بگذاشتی پیغام خوست. خوش بود پیغام های کردگار، کوزی سر تا پای باشد پایدار. خطبه شاهان بگردد
وان کیا جز کیا و خودبهای انبیا. زانکی بوشی پادشاهان از هواست، بارنامه انبیا از کبریاست. از درمها نام شاهان برکنند، نام احمد تا ابد برمیزنند. نام احمد نام جمله انبیاست، چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست. هم در بیان مکر خرگوش. در شدن خرگوش بس تأخیر کرد، مکر را با خویشتن تقریر کرد. در ره آمد بعد تأخیری دراز، تا به گوش شیر گوید یک دو راز. تا چه عالم هاست در سودای عقل، تا چه با پهناست این دریای عقل. صورت ما اندر این بحر عذاب، می دود چون کاسه ها بر روی آب. تا نشد پر بر سر دریا چو تشت، چون که پر شد تشت در وی غرق گشت. عقل پنهان است و ظاهر عالمه، صورت ما موج یا از وی نمی. هرچی صورت می وسیلت سازدش، زان وسیلت بحر دور اندازدش. تا نبیند دل دهنده راز را، تا نبیند تیر دور انداز را. اسب خود را یاوه داند و ستیز، می دواند اسب خود در راه تیز. اسب خود را یاوه داند آن جواد، و اسب خود او را کشان کرده چو باد. در فغان و جستجو آن خیره سر، هر طرف پرسان و جویان در بدر. کان که دزدید اسب ما را کو و کیست، این که زیر ران توست ای خواجه چیست. آره این اسب است لیکن اسب کو، با خدای ای شه سوار اسب جو. جان ز پیدایی و نزدیکیست گم، چون شکم پر آب و لب خشکی چو خم. کی ببینی سرخ و سبز و فور را، تا نبینی پیش از این 3 نور را. لیک چون در رنگ گم شد هوش تو، شد ز نور آن رنگ ها روپوش تو. چون که شب آن رنگ ها مستور بود، پس بدیدی دیدی رنگ از نور بود. نیست دیدی رنگ به نوری برون، همچنون رنگی خیالی اندرون. این برون از آفتاب و از سها، و اندرون از عکس انواری اولا. نوری چشم خود نوری دل است، نوری چشم از نور دلها حاصل است. باز نور دل نور خداست، کو ز نور عقل و حس پاک و جداست. شب نبود نور و ندیدی رنگ ها، پس به ضد نور پیدا شد تو را. دیدنی نور است آنگه دیدی رنگ، وین به ضد نور دانی بی رنگ. رنج و غم را حق پی آن آفرید، تا بدین ضد خوشدلی آید پدید. پس نهانی ها به ضد پیدا شود، چون که حق را نیست ضد پنهان بود. که نظر بر نور بود آنگه برند، ضد به ضد پیدا بود چون روم و زن. پس به ضد نور دانستی تو نور، ضد را می نماید در صدور. نور حق را نیست ضد در وجود، تا به ضد او را توان پیدا نمود. لاجرم ابصار ما لا تدرکه، و هو یدرک بین از موسی و که. صورت از معنی چو شعر از بیشه دان، یا چو آواز و سخن ز اندیشه دان. این سخن و آواز از اندیشه خواست، تا ندانی بحر اندیشه کجاست. لیک چون موجی سخن دیدی لطیف، بحر آن دانی که باشد هم شریف. چون ز دانش موج اندیشه بتاخت
از سخن و آواز او صورت بساخت، از سخن صورت بزاد و باز مرد. موج خود را باز اندر بحر برد. صورت از بی صورتی آمد برون، باز شد کنا الیه راجعون. پس تو را هر لحظه مرگ و رجعت است، مصطفی فرمود دنیا ساعت است. فکر ما تیر است از هو در هوا، در هوا کی پاید آید تا خدا. هر نفس نو می شود دنیا و ما، بی خبر از نو شدن اندر بقا. عمر همچون جوی نو نو می رسد، مستمری می نماید در جسد. آن ز تیزی مستمر شکل آمده است، چون شرر کش تیز جنباندی به دست. شاخ آتش را بجنبانی بساز، در نظر آتش نماید بس دراز. این درازی مدت از تیزی صنع، می نماید سرعت انگیزی صنع. طالب این سیر اگر علامه است، نک حسام الدین که سامی نامه است. شما محفل ادبی را با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، یاوری تهیه‌گر ایرج میرزا علی، منظم آواز برنای نظام، محرر عبدالقادر عبدالقهار. خانه آباد باشید.